گیرنه. چقدر بده اطراف خودمون هارشیم کیا درنه و از اینا فرار کنیم تا اونجا که امکان دارنه. باز خدایا هزار مرتبه شکرت، ما هر جا بردمی همه ما رو پذیرا بینه. خیلی جالب بیه. ما حداقل چشم شوری نداشتمی و خیلی راحت هر کس هم ایشمی تقدیر تشکر کرده می همش کتمی ماشاءالله آفرین که مثلا این همینطور مردی نهی بیچارن تازه دایی راست روشیه بو دست در قلب رو فکر کنم که سکته قلبی کرد بود. ببینید در چنین جاهایی کی بره حداقل چشم بزو مردی راست دایی روشیه. اما آقا آقا داداش مردی راستی دایی روشیه سالم بیه کنه چش حداقل بره بنه بزو. خیلی عجیبه بابا یمن مزنه اون چشمه. دوستان عزیزان دقیق کنین از چشم زخم ها پرهیز کنین. ماهی بیته برار زب ماهی گیرنه ملت. بابا هی چه آدم های پیدا بو این مردی قشنگ راستی دایی راشیه که بر چشم بد لعنت عجب. من این دفعت نله اسب بیرمه شگردن آویزون که اینا مردی بیچاره قشنگ امو اینا فکر کنم سکته مغزی اگره یک ور دکه دسته. شما بخش بعدی برنامه رو ببینید دوستان. عجب ماهی اون تو بایته ها در دوگیرنه. ماهی رو ببین. کرده ای تلابن رو جا در بیم و افتاد تزنده به ماوند و خزر بین بیشار زبایی تاریک شور بزنده مل سو کفن یاد خداجه یه بی جان خدات مهربونی همه حرکت همه برکت ایته بیته نانم داره مینانشونی به امید تشون بیدشت و سهرا تنقی همه خرمن باردنیه همه جان بیتشوی بی ستاره تنقی همه دل قرار دنیه راه بارش و هم پای افتاب رفق گندم و خوشه شایی همه چشمه باری بار روشه همه نون کشاورز شمایی عمو جان دست درد نکنه از بابت چایی ممنونمه. ببینید خیلی جالبه. دقیقه بیام اینجا پلاتو بریم. این حاج عمو یه مدعی زمین در اون زحمت کشیه. ضمن خسته نباشید و خدا قوت به همه کشاورزا و شالیکارامون در این چایی میل کردن تعارف کردن ما بیامی سر سفرشون. ما به نوعی میهمان اصلا این آداب میهمان نوازی اصلا در رگ و خون و پی مازندرانی‌ها داره و خیلی جالبه. عزیزان با جاونه نشمسره با دیده باز با آغوش باز آقایون با گشاده رویی تو رو خدا بشه اینجا پذیرایی کنید. حتی خانواده 20 نفره آپارتمان جلو سکرت بینه
خوره بچه داشتیم برمه کرده که 3 ساعت آقای سروری ما اینجا استکردیم در باز نکنه ما همیشه شام دعوتمی با تم کی هسته بشه ما آشنا با تم باجاه مردی که برده نیم ساعت بعد بدیم پنجره پش در تالی کنه وره ونگ دام با مرد حسابی 1 ساعت باجاه سکرد بیه چرا ور در باز نکردی ور راحتی با ات مسل لار میتخوه خان بابم شبگه 5 ور پخش نکنین و من باجا بیه استاد عزیز و باجا از دید من حکم سوراخ اول کمربند دارن همیشه داره ولی هیچ چیه به دست نخرنه و چه طرز تفکری هسته میهمان حبیب خدا هسته از به پذیرایی کنیم ده ای همی بدیمت مسافر در آقا در آدرس سوال کنه دست نل بوغه رو بیب و چه کاری مسافر رار بلد نیه اینا جزو آداب میهمان نوازی هستی که البته انشالله در مازندران رعایت بونه حالا اگر طرف خیلی استکرده شما با یک بوق کوتاه بره هشدار ادید خب دوستان اتفاقا آیتم بعدی و قسمت برنامه هم در همین رابطه هسته یعنی اهالی سادخش کارگردان محترم و همه برای بچهای سادخش بیامونه یک نمایش طنز و یک میان پرده طنز نمایشی بساتنه در همین رابطه که آقا بردن مردی سر مهمانی هارشی چه به روز این مردی بیاردنه میهمان اگرم ناخوانده اصلا میهمان ناخوانده یعنی چی دوستان من این کارو ندومه شما تا این نمایش وینی ببینید خود ما هم رعایت کنیم همیشه از قبل اطلاع این مردی آمادگی داره ساب سره سرزده نشوید خیلی مهمه شما این بخش ببینید بی زحمت الان آمادوه به اتفاق میمی قربان شما حاج عمو اسخام گلی بیته ات لیوان آب یخ و ات کم شرنی و با چی ندارنی چایی هم داره یالا شیر رو با سرجی باید کم نون تندیر نونه نیه قربانه ات کم هم حد سره و برم خیلی ممنون بومن من چی باطمه که کمی دست پایین باشه خسته نکنم چی درسی پالی بنه بشه امانه که داوتین بشون جلو ماشینی که گینی به تو گلوکه گلینی بشون حالی بنه بشون تشخیص تنه نه اوه ایتی که ماشینی که گنگام بشه کورکلاش سر سکردمه برد مال بخونه دنی باش من باهنه دمال درمه من اگه باهنه دمال دایی بوم ترکتم تو چه بشون سه داشت درست نکردی تره باطمه ناوتمه کو خدا خجابت من دوش روست ندارم من به سردل گیر کنو وگرنه دوش درست نکردم من کاری داشته نکنین کی نکن صبر می آبرو در همسایگی نه مردی ناله بالا در اش در غلط بعد غلطه اما وقتی کششون خیلی در دل بود مردی چیکار کرده امسه داشت خدر فرش کرده مردی دای گوگزه بره زنز کش من دست بایت من تو بابا شهرسای کوکو در دل بود ات بابا در دل بود مردی عمرش چش مجی که بالا نه تو ات بلیکا ماس می آبرو رسید وره بابری خدای مردنش بیا نکنه به دل خونه کردی کو یکی چی کردی برمه چیکنی صبر برمه نکن تو چه برمه کردی میدونم حرف انتر نه تو دعوا باید من تو جمع کردی تو اگه نبی من دستت پیاز پوست ندیه من عندي خلق باز مره بون نسمش دور پیتمه من ترى حرف نسوم تو چه نو چی چکنی تشنه الان دیگه من برسه تو دستی به تو وازم بعد غلط بودر داری در بیه؟ بشین چه بریم بحث من در باز کنم آخال خیلی شاشی بیاردنی سرداری جون چطوری؟ خوبی؟ خوبی تو خدا مزاحمت خواهش کنی اصلا اون برنامه نبود اومدن اون فقط واسه عکس انداختن خواهش کنی دیگه نمیخواستیم مدام ببخشید دیگه بی موقع اومدیم تنها نیستیم دوستامونم با اون هستن کو کجام بگو بیان دیگه اونهاش دارن میاد بچه بیا حالا خیلی بیاردنی بیا سرداری بیا در این ور نیست من خود بگو نیا من خود
بفرمیو درشین بر نیشه بریم بالا واسه که جواب دیده بابای سلفی میگیرم سلامت نه پسر جون ببین اگه میخوایم بیایم داخل یه شرطی داره. شرطش هم چیه؟ شرطش هم اینه که باید قول بدی هفته دیگه تشریف بیاری منزل. بله همین سر بالا الان این صد نه اومد چه نمی شما کی بطنی همون نیمی آها حالا شد این شدش حالا میایم داخل. میگم هنوز اون آشای قدیمی کوهی که درست میکردی برای نون کموجا هنوز مزه‌شو دهنم مونده درست میکنه یا نه؟ آره درست میکنم چرا نکنم به حال شما شهریا سسوته انقدر میگم که شما تو بفرات گلی ترگیری الان دیگه میریم بخری چشم باشه مثل بخری باید کمی سکن خاله سره کمی کره و با دنکو قرصه بیا تو بابشون حتی چای بشون حتی بخرن گلی نرم نکنن چشم الان تو بور بندریم باید بخرن بفرمی این پایین سکرده نیست یکی بر پای پسر تو خانه حلی بخره یا حلی خانه تر بخره تی چه کنه سپور اون سگ دم به سگ حقصمشون بره گیرشون چگه به عشق اینم انجا اسیر رو میشه حلی چیه دایی جون گوجه سبز اینا گوجه سبز حلی نیست پسر نه گوجه سبز نه گوجه سبز اینجا بنه سر کار نه تو گوجه اصلا بعد قرمز بنو بگن گوجه اون تو حلی هست نه که پیران دل نکه بتیم درد سر کمتر بخره منو بده به منم بابا چه خبره چه خبره اینجا یه پای بریم بابا تو باغچه مردم بریم بابا زشت و تو چی اردک و دست گرفتی برو بابا ای بودو دوربین دستش گرفت ببین تو پایین نیا خاک تو سرم بده من چند تا من بندم آلی چه؟ بریم شما بریم بیا اینجا مزنه خشال بونه آره بونه خشال نوه پسردای خانومشن خب در باز کن چی رو در باز کن راستی اومده واسه پیام بگو سلام پسردای جان شرمنده من دانشگاه پروزال داشتم نرسیدم بیام برید به حساب من پیتزا سفارش بدید من اومدم روستا باهاتون حساب میکنم دنی نکو اسو چطی اکنی؟ اشکال نکنه من دلی ندی بچه پروزال دانی حتما خیلی مهم بیا بوریم از دفعه دیگه گمه من دلی این تو نون چه دیگه کنم نونو برم خیلی خیر می دیگه نون چه دیگه چه چیه این دفعه بیامونه برو بعد کاش دیگه برو بیام اینجا طبیعت زیبایی درون اینا به این تفاهم برسی میگه مرد مدن اوی درون اینجا من درم راهمه هیروز مردی که نت قاطر دای رد بیه چپا کرده مرد مدن اوی درون شه اونجا دیشتن دن خنده زنه مره یعنی این دیالوگ با واقعا ببخشید عدم تفاهم یا تفاهم خدای ناخواسته اگر شما ناظر و شاهد عدم تفاهم بین دو یا چند نفر هستنی نون خونسا و بی تفاوت هنیشین پیش داوری نکنین برین و این عدم تفاهم رو به سرانجام برسنین آره چش پس چی بگه؟ حتما
این عدم تفاهم رو به سرانجام برسونین، خنثی نکنین، بی تفاوت نباشین دوستان. ولی عجب منظره جای شما بسیار بسیار خالیه. اینجا پلاتو تموم نه که من الان اینجا جان سالم در ببرم در خدمت شما درم در مورد تفاهم یا عدم تفاهم. چشم. بله عزیزان، بنابراین ما به این نتیجه، البته عذرخواهم شما رو پیشتر دستمه، به این نتیجه برسیدیم که تفاهم در همه زمینه‌ها خیلی چیز خوبی هست. تفاهم در همسایگی، همسایه‌داری، در شراکت، در کار، آقا در محیط کار، در منزل، خانواده، وقتی در زندگی زناشویی، آقا در مدرسه، در دبستان. جان آقا اینا عدم تفاهم به من همین سوژه دمال دوستان بره بنه سرانجا. آقای محترم اجازه ادید اینا یک لحظه اجازه ادید آرش این تفاهم من الان درست کنم. آقا شما ببین همیشه حتی عدم تفاهم بدینی بین تفاهم رو به وجود بیارید. بخش بعدی رو ببینید در همین رابطه حتی ندوم چیشیه. تا بینه بخیر رو با اجازه شما خدا نگهدار فعلا تا بخش بعدی. که تو زندگی ما عصبی میکنی من یه مرد نمیمونم. بابا دیوونه شده بعد دست کنم. چرا نمیتونی؟ روزی که میومدی خواسته بری میتونستی، الان نمیتونی. بابا غلط کردم غلط کردم. بابا این زن داره منو دیوونه میکنه. خسته شدم از دستش. بابا یه آرامش بده هم شما بگیرشی. خسته شدم از دستش دیگه نمیتونم. بابا خسته شدی؟ دست خرج کردن ها، دست خرجی ندادن ها، دست سر کار نرفتن. دستی ننت نمیذاره ما زندگی کنیم. بابا یه پای ننش همیشه تو زندگیمه. بابا زن کنیم. بابا دارم سکته میزنم. بابا آقا شما به دارم برسید. خسته شدم دیگه چیکار کنم؟ بابا این ننش نمیذاره ما زندگی کنیم. مثل طلاقش بود. منم همینو میگم. قربون تو برم. منم همینو میخوام. بابا من طلاق میخوام. آقا مشکل ما تو زندگی اینه که من و شوهرم اصلا تفاهم نداریم و به تفاهم هم نمیرسیم. شما چند سال ازدواج کردین؟ خب تو زندگیتون تفاهم دارین؟ نه نداریم. پس چجوریه که پس من و شوهرم میخوایم جدا شیم؟ پس تفاهم نداریم الان باید جدا شیم؟ دروغ میگه. اصلا این نمیخواد تفاهم داشته باشه. اصلا من نمیتونه زندگی کنه. من خسته شدم. به نظر شما من باید چیکار کنم؟ کوتاه بیا. چقدر کوتاه بیام آخه؟ چقدر خیلی کوتاه بیا. انقدر کوتاه بیا. این همه باید کوتاه بیام؟ آقا سلام. من و شوهرم تو دنیای مجازی با هم آشنا شدیم. وقتی که الان ازدواج کردیم میبینیم اون چیزی که تو دنیای مجازی بود الان نیست. تفاهم نداریم. نظر شما در مورد تفاهم چیه؟ که تو پارک میرن همو میجورن. اگر پدر و مادر برن خواستگاری و اون خانواده رو بشناسن زن میگیرن برای پسرشون زندگی خیلی قشنگی دارن. دخالت‌های خانواده چی؟ دخالتی خانواده؟ چه دخالتی؟ مثلا مادرش هم میاد جادو جنبل میکنه میریزه تو غذای ما تو خونه ما. نه آقا دروغ میگه. به خدا دروغ میگه. تو جلو ننم همین حرفا رو میزنی؟ جلو ننم میگی؟ بابا دروغ میگه. حاجی فدات شم قربونه. این برا به اینجا رسونده. گرفتار شده با دستش دلیل شدم. شما بگین آقا حالا که تفاهم نداریم چی کار باید بکنیم؟ نظر شما چیه؟ طلاقش بده. قربون دهنت فدات بشم. طلاقش بده. شوهرم دارم باش زندگی میکنم. من نمیخوام طلاق بگیرم. میخوام شما بزرگترین داره نداره ازش بگیر. طلاق. ای بابا یکی به داد من برسه. به نظر شما زن و شوهر تو زندگی چه تفاهمی باید داشته باشن؟ همدیگه رو دوست داشته باشن، احترام بذارن، حرف همدیگه رو درک کنن، گوش کنن، قناعت داشته باشن. آفرین این خوبه که با کوچیکترین دعوا زن طلاق مرد طلاق. بس کنی که خسته شدم. من میخوام خودم آخر کنم. مرد که نباید اینجوری باشه. یکی به دادم برسه. بدم
شما به تفاهم رسید تو زندگیتون؟ سعی کردیم در کنار هم دیگه زندگی کنیم. خیلی هم مشکل داشتیم ما دیگه. خیلی هم مشکل با خیلی وجود هم این مشکل. همه مشکل باز داریم با هم باز داریم زندگی زندگی میکنید. آره. بعد ایشالله که پایم خوشبخت جدی بشه. میگم اینو. زنده باشی. خب خدا رو شد آخر متوجه شدی که تفاهم چیه؟ تفاهم سخت میگرفتی. من که سخت نمیگرفتم الحمدلله ما واقعا زندگی شیرین و زندگی خوبه، زندگی شیرین. حالا من یه چیزی بگم به خاطر این آشتیمون این روز خوب بریم همون علنگیو که دوست داشتم برام بخریم. اون علنگو خوشگله. بله یه بار دیگه بگو. اون علنگو خوشگله. کدوم علنگ؟ باز داری شروع میکنی یا ببین دیگه قرار ما این نبود. قرار شد دیگه تفاهم داشته بود.